روزت مبارک قهرمان بی‌مثالم. جانم فدای پینه های دست و بالت. من بچه تخس تو هم بابا. ببخشم که در تمام زندگی بودم و بالت. چین و چروک صورتت درد دل توست. بیشک دلت مانند کفشت وصل پینه است. من از ترک های کف دست تو خواندم که زندگی با شرافت پرهزینه است. در قصه ما رستم دستان تویی که بی استراحت روز و شب مشغول کاری. بابا، فشار خون بالای تو یعنی زیر فشار زندگی تحت فشاری. با اینکه دیسک گردنت دردش شدید است، با اینکه واریست امانت را گرفته، اما هنوزم در پی نان حلالی. زور گرانی ها توانت را گرفته. عمری تو جای ما همه سختی کشیدی. دنبال رویاهای ما عمری دویدی. عمری لباس کهنه پوشیدی، اگرچه عمری برای ما لباس نو خریدی. بابا دلم 100 تکه شد آن شب که دیدم خسته چنان بودی که چایت را نخوردی. گفتی گرسنه هستی اما نان نداری. از خستگی آن شب غذایت را نخوردی. جان خودت را خرج ما کردی که حالا دیگر خودت یک جان نصف نیمه داری. گفتی به من گریه نکن وقتی که مردم. تو بیمه عمر منی. تو بیمه داری. از لحظه ای که دست تو لرزش گرفته توی دل من زلزله دارد می آید. من باعث و بانی این حال تو هستم. دردت به جان من الهی که بیاید. من مدرک تحصیلیم ارزش ندارد. در پیش درک تو عمیقاً بی سوادم. تو یاد من دادی سواد زندگی را. من به کتاب و مدرسه بی اعتقادم. بابا من از تو یک سوال ساده دارم که مطمئنم پاسخش خیلی گران است. باید جوابش را به من حالا بگویی. آیا خدا اندازه تو مهربان است؟